دوست داری یه کتابی بهت معرفی کنم که نویسندش ایرانیه، کتابش کم حجم و ساده است و در این حال داستانهاش ترسناک و رمزآلوده و یه جوری جز شاهکار ادبیات ایران به حساب میاد؟ این ویدیو رو تا انتها تماشا کن. سلام، من سایه هستم و اینجا چنل با من مطالعه کنه، چنلی که توش کتاب معرفی و نقد بررسی میکنم. اگر به اینجور موضوع علاقه‌مند هستین، دکمه سابسکرایب رو بزنین، اون زنگوله رو فعال کنین تا از ویدیوهای جدید این چنل باخبر باشین. تو این ویدیو میخوام در مورد کتاب ترس و لرز از غلامحسین ساعدی صحبت کنم. یه لحظه اینجا توقف کنیم، خیالتون راحت، کتاب اسپویل نمیشه و خیلی کوتاه بازش کنم که اصلا موضوع چیه. غلامحسین ساعدی یک نویسنده بسیار توانمند ایرانیه که متاسفانه خیلی عمر نمیکنه، ولی در همون عمر کوتاهش آثار بسیار خوب و زیادی از خودش به جای گذاشته. یکی از این آثار بسیار خاص همین کتاب ترس و لرزه. این کتاب که میتونم بگم جز آخرین آثاریه که ایشون تو سبک داستان کوتاه نوشته. 6 تا قصه است و اومده و روی سری موضوعاتی داره مانور میده. این کتاب سال فکر میکنم 1347 توی ایران چاپ شده باشه. دونستن یه سری نکات در مورد زندگی کاری این نویسنده باعث میشه که ما درک بهتری از این کتاب داشته باشیم. ایشون اصالتا جنوبی نیست، در واقع خودش ترکه، ولی یه تجربه‌ای داشته توی زندگیش. به عنوان سرباز اعزام میشه تو مناطق جنوبی کشور و وقتی که اونجا کار میکرده، سربازیشو میگذرونده، زندگی مردم جنوب رو شاهد بوده. آداب و رسومشون، فرهنگشون، باورهاشون، فقری که مردم اون منطقه داشتن و مسائلی از این دست. این موضوع رو داشته باشین. حالا اینا هم در نظر بگیرین که این نویسنده در حقیقت روانپزشک بوده، یعنی تخصصش اصلا توی حیطه دیگه است. حالا کسی که با روان انسانها رو میشناسه و کسی که با بحث ترس و روان انسانها آشنایی داره، اومده و اون شناخت و دانشش رو با اون دیدگاه اقتصادی، سیاسی، اجتماعی که نقدی که به جامعه داشته رو با اون تجربه و مشاهداتی که توی مناطق جنوبی کشور داشته رو ترکیب کرده و شده این داستان کوتاهی که ما با عنوان ترس و لرز باهاش روبرو میشیم. این کتاب 6 تا قصه داره. به معنی واقعی کلمه قصه است. نه دیالوگ ها، نه حرف ها، نه اتفاقاتی که رخ میده خیلی اونقدر پیچیده نیست و به زبان خیلی راحت میتونین باشه ارتباط برقرار کنین. بعد از یکم که پیش میره، مخصوصا اون 2 تا داستان آخر، اصلا خودتون هم میشین یکی از اون مردم و با اونا میترسین، با اونا تجربه میکنین، با اونا دچار هیجان میشین و از این نظر خیلی جذاب. توصیف‌های فوق‌العاده عالی داره، هم به خاطر نوع داستان نویسی و موضوعی که نویسنده انتخاب کرده، هم به خاطر استفاده از یه سری واژگان. این کتاب یه حالت معما و رمزگونه داره. یعنی چی؟ مثلا منی که یک بار تو زندگیم بندر عباس بیشتر نرفتم، با فرهنگ جنوب کشور آشنایی ندارم، خب یه سری واژه ها رو، یه سری چیزها رو در مورد فرهنگ و زندگی این افراد نمیدونم. اسم لباسشون، اسم غذایی که میخورن، اسم کارهایی که میکنن، خب من آشنایی ندارم. باعث میشد که تو متن این کتاب با واژه‌هایی روبرو بشم که حتی نمیدونستم چه شکلی بعد این واژه‌ها رو از روش خوند. مجبور میشدم که دونه دونه این کلمات رو برم سرچ کنم که ببینم مثلا یعنی چی، که یه سریشو حالا معنیشو پیدا کردم، یه سریشو پیدا نکردم. ولی همین موضوع هم باعث شد که یه دید جالبتری، یک چیزی از فرهنگ اون منطقه به دانش من اضافه بشه. هم اون کلماتی که معنیش رو نفهمیدم باعث شد که خودم یه تصویرسازی ذهنی ازش داشته باشم و این خودش یه حاله معماگونه رو درست میکنه که این جنبه خیلی جالب بود. خود موضوعم داستان 6 تا قصه‌ن که توی یک جامعه داره رخ میده، ولی توالی زمانی ندارن با هم دیگه و اصلا شما نمیدونین که تو چه جغرافیایی و تو چه تاریخی این اتفاقات داره رخ میده. حتی در مورد لوکیشنش هم میگیم یه جایی جنوب ایرانه، نمیتونیم با قطعیت بگیم اینجا بوشهر، اینجا بندر عباس، اینجا کجاست. از نظر توالی زمانی هم خب این اتفاقات هر قصه تو یک تاریخ متفاوتی داره رخ میده، دنبال هم نیستن. در واقع نشون میده یه سری مردمی که یه جایی زندگی میکنن که ما نمیدونیم کجا زندگی میکنن یا در چه دوره تاریخی زندگی میکنن،
با یه سری اتفاقاتی روبرو میشن، با یه سری عوامل خارجی روبرو میشن که این عوامل باعث ترس و لرز این مردم میشه و تو هر موردی برخوردشون با اون ترس متفاوته که هر کدوم از اینها تعمیم بدیم به کل جامعه ایرانی خودش خیلی جای تحلیل و بحث داره. گفتم این داستان‌ها شروعش یه مقدار مبهمه، پایان خاصی هم نداره، یعنی پایانش هم یه جورایی مبهمه. بیشتر اون مسیر داستان و اون ترس و لرز و ابهام و رازآلودگی که تو طول داستان حس می‌کنید بیشتر اهمیت داره. سبک این کتاب رئالیسم جادوییه. من در مورد این سبک در مورد این ژانر بعداً یک ویدئوی مجزا میسازم. فقط در این حد بدونین که زمانی که اصلا آثار مارکز و سایر نویسنده هایی که این سبکی کار میکردن از آمریکای جنوبی توی ایران ترجمه نشده بود، اون زمان سایری اینطوری مینوشته. یعنی ما میگیم که این اصلا با این سبک آشنایی نداشته و این سبکی مینوشته و این خودش واقعا شاهکاره، خیلی هنریه. نمیدونم با بحث گاتیک چقدر آشنایی دارین یا نه. اگر آشنایی داشته باشین، حالا یا در تو معماری، توی موسیقی، توی حالا یه خورده فرهنگ پوشش، شاید با برخورد داشتین باهاش. من بگم که این کتاب یه جورایی یک اثر بومی در ایران به حساب میاد که اون مؤلفه های گاتیک رو داره، یعنی مبهم، رازآلودگی، ترسناک، زندگی بی‌ثبات، یه حالت مخروبه و متروکه بودن، زندگی های قرون وسطایی طور، تمام این المان هایی که به گاتیک نسبت داده میشه ما توی این کتاب شاهدشیم و به صورت خیلی بومی سازی شده و جذاب. یعنی جوری نیست که طرف نگاه کرده باشه که یه نویسنده غربی چجوری اون سبک نوشته من بیام این سبک رو تقلید کنم تو ایران. نه، اصلا یه همچین حالتی نداره، واقعا خلاقانه است و شاید به لحاظ تکنیکی یا جمله بندی یا متنی که در کتاب استفاده شده باشه خیلی پیچیدگی و سختی و چیز آنچنانی شاهدش نیستیم، ولی اتفاقا همین سادگیشه که باعث میشه خیلی راحت‌تر باشه ارتباط برقرار کنیم، خیلی راحت‌تر به اون مردم دل ببندیم، باهاشون یک دل بشیم، همراه بشیم و با ترس‌های اونا بترسیم. یه جاهایی واقعا وحشتناک میشه. من اون قسمت مربوط به قایقه، یعنی واقعا من قلبم تو دهنم بود، خرسناک شده بود برای من. اون داستان آخر فوق‌العاده است. داستان آخر اسپویل نمی کنم، ولی یه نقدی هم داره میزنه به سیاست‌های خیریه و گداپروری در جامعه. اون دیدگاه بالا به پایین، دیدگاهی که متاسفانه خیلی از فعالین گردشگری اینو نادیده میگیرن و میخوان به هر قیمتی توریست خارجی بیارن توی منطقه و فکر میکنن چون یه پولی دارن به مردم بومی اون منطقه میدن دارن لطف میکنن. و این یه نقد به این داستان هم داشت که به نظر من فوق‌العاده بود. یه کاراکتری توی فصل قصه دوم در این کتاب وجود داره، ملا، کاراکتری که من واقعا اینطوری بودم که این دقیقاً کسی که باید ازش بترسین، چرا از این بابا اونقدر که باید و شاید نمیترسین. چقدر از شما آخوندا من متنفرم. شخصیت‌های جالبی توی این داستان وجود داره، یعنی از اون کسی که مثل همین ملا یا همون آخوندی که میاد اونجا از احساسات مذهبی و فقر مردم داره سوء استفاده میکنه، اون پزشک و روشنفکر اون جامعه که تمام دغدغه‌اش اینه که مریض و سلاخی هم که مهم نیست، مهمه که یه پولی چاپیده باشه و بره خارج مهاجرت، بساط مهاجرتش فراهم باشه، مردم پله باشن براش بره اون و چه میدونم اون بحث خرافه و زندگی بی‌ثبات و اون فقر مردم که باعث شده بود دیگه واقعا چاره ای نداشته باشن جز این که برای مشکلاتشون و سوالاتشون به یه جواب سطحی، به یک راه حل نادیده گرفتن صورت مسئله یا یک راه حل سطحی اکتفا کنن. کفایت از کجا در آوردم؟ این چیزها دقیقاً موضوعاتیه که من وقتی این رو میخونم باز هم جامعه امروز ایران میمد جلوی چشم و از این نظر خیلی اثر معرکه‌ایه. من واقعاً پیشنهاد میکنم که این کتاب بخونید. من این کتاب رو توی تاقچه خوندمش، جز کتابای اشتراکیه، یعنی اگر طرح عضویت بی‌نهایت رو توی تاقچه عضو باشین این کتاب براتون رایگانه، ولی به هر حال چاپیش که خوب هست تو بازار، اگر هم نخواستین هم تو کتاب راه، هم تو فیدیبو و هم توی تاقچه این کتاب رو میتونین بخرین یا جز طرحهای اشتراکی
ازش استفاده کنید. من توی این چنلم قبلا یه ویدئوی معرفی کتاب دیگه از غلامحسین ساعدی گذاشتم، نمایشنامه چوب به دستان ورزی، که لینکش رو توی کپشن و تو کاردی که از این بالا رد میشه حتما میذارم. اون ویدئو رو هم ببینین بد نیست. از اینکه تا اینجا ویدیو با من همراه بودین خیلی ازتون ممنونم. امیدوارم که از این معرفی کتاب خوشتون اومده باشه. اگر این کتاب رو خوندین ممنون میشم که نظرتون رو، یا اگر چیزی من جا انداختم توی کامنت ها برای من بنویسین، یا از همین نویسنده اگر اثر دیگه ای خوندین باز هم خوشحال میشم که نظر شما رو بدونم. با لایک، کامنت و سابسکرایب کردن چنل میتونین به من کمک کنین که محتواهای با کیفیت تری بسازم. روز خوبی داشته باشید. به امید دیدار.